سلام عرض کنم خدمتتون. با جلسه 16 از رویت معماری در خدمتتون هستم. قراره توی این جلسه با یه سری نکاتی در مورد لایه‌بندی دیوارها و اینکه توضیحات لوکیشن لاین دیوارها با هم آشنا باشیم. جلسه مهمیه، دید مفهومی بسیار مهمی رو به شما در مورد اینکه چطوری دیوارها رو لایه بندی میشن، چطوری لایه بندی میکنیم و لایه های دیوارها چی هستن در رویت به شما این دید رو میده که بسیار جلسه مهمی. خب قبل از اینکه میخوام وارد این جلسه بشم از شما خواهشمندم که اگر ما رو در یوتیوب تماشا میکنید ویدیوهای ما رو کانال ما رو سابسکرایب بفرمایید، ویدیوها رو لایک کنید و اگر ما رو در آپارات تماشا میکنید کانال ما رو دنبال کنید و ویدیوها رو لایک بفرمایید تا حامی ما در ادامه این مسیر باشید. طبق معمول من پاورپوینت هم باز کنم. خب قراره در مورد لایه بندی دیوار و توضیح بخش های لوکیشن لاین با هم صحبت کنیم. خب یه در این جلوتر من میخوام ببینیم دپس چیه. دپس رو من اول بهتون توضیح میدم، بعدش میخوام بیاریم کل اینتریور و اکستریور سایت ها و لایه بندی دیوارها رو بهتون بگم. بخش های شیشگانه لوکیشن لاین رو بهتون توضیح بدم. لایه بندی رو به شما نمیخوام به شما بگم، فقط اون رو انجام میدم، بعدا مفصلا وارد لایه بندی دیوار میشیم. ویژوال استایل رو، دیتیل لول رو بهتون توضیح بدم چی هستن و چند نوع دیوار رو با لوکیشن لاین های مختلف برای شما ترسیم کنم و تفاوت هاشون رو با هم دیگه بهتون بگم. خب وارد رویت میشم. ببینید من الان میرم روی فایل، نیو، پراجکت، یک پروژه با تمپلیت در حقیقت سازه رو برای شما باز کنم. مثلا روی استراکچرال و پروژه رو اوکی میکنم باز. ببینید به صورت اتومات روی لول 2 برای شما باز شد. اینو تا اینجا داشته باشید. یک بار دیگه نیو رو میزنم، میام تمپلیت معماری اوکی میکنم. به صورت اتومات رو لول 1 باز شد. والو میزنم. اینجا توی این سربرگ در حقیقت تو آپشن بارش روی های قرار داره، یعنی دیواری که میکشی تو جلسه قبل گفتیم به سمت بالاه. فایل رو میزنم، نیو رو میزنم، پراجکت رو میزنم، میرم توی استراکچرال تمپلیت اوکی میکنم. لول 2 باز شد. میام دیوار سازه‌ای میخوام ترسیم کنم. اتومات روی دپسه، یعنی به سمت پایین تو عمق داره دیوار رو ترسیم میکنه. خب اگر رو لول 1 باشم لول پایین تر ندارم، لولی پایین تر از لول 1 هم ندارم، خب داره کجا میره؟ چقدر پایین به چه لولی میخوایم برسیم اینا دیوارمون. به خاطر همینه که تو تمپلیت سازه‌ای لولم رو لول 2 باز میشه، تو تمپلیت معماری لول اتومات خودش رو لول 1 باز میشه. اینو اینجا داشته باشید. بریم اینجا رو تمپلیت معماریمون. من یه دیوار میکشم، رو هایم هست، این دیوار رو ترسیم میکنم رو لول 1. دیوارم گفته بودن 8 متری باشه آن کانکتد. اینا جلسه گذشته با آن صحبتش رو کردیم. یه دیوار کشید 8 متری به هیچ جام وصل نیست. برمیگردم لول 1، یه دیوار میکشم، میذارمش روی دپس. ببین چی گفت، یه وارنینگ به من داد. چرا؟ چون میخواد که از اینجا پایین تر که نداری، یعنی لولی تعریف نکردم. میکشم، ببین
ببین اجازه نمیده. میرم کجا؟ میرم تو لول 2. حالا اینجا دیوار رو میزنم، رو دپس میذارم، یه دونه دیوار میکشم، هیچ اروری هم نمیگیره. بری رو ایست نیا کنید، این دیوار رو که کشید داره من ارور میداد. چرا ارور میداد؟ چون میگفت هیچ لولی وابسته نیست و من نمیدیدم دیواری که میکشه رو. اینی که تو لول 2 کشیدم هم کشید داره من اومد پایین‌تر لول 1 هم قرار گرفت. ببینید پس اینا رو که دارم میکشم، یعنی من یه بار دیگه تو لول 1 میرم، یه دیوار ترسیم کنم، یه بار دیگه کامل اینو با هم ببندیمش رو حالت دپس رو لول 1. چیزی نمیبینم، اما اگه بیام اینجا دیوار برای من ترسیم شده. درست شو؟ اگر بیام اینجا دیوار رو بزنم برم تو لول 2 به صورت خط کم رنگ تر، چون به سمت پایین رفته دارم دیوار رو میبینم، اما دیوارم برای من ترسیم شده است. پس این بحث این که آقا دیوار رو داریم برای توی عمق میکشه یا اینکه داره حالا دیوار رو چیکار میکنه، اینا رو بهتون توضیح دادم. الان این دیوار برای ما مشخص شد. پس وقتی روهای به سمت بالا، وقتی روی دپس به سمت پایین، دیوار رو برای شما ترسیم میکنه. الان دیوار رو به سمت بالا ترسیم کرد. خب من یکی از گزینه‌های دیگه‌ای که میخوام بهتون بگم بحث لایه بندی و لوکیشن لاین. من یه لوکیشن لاین دارم اینجا، چند تا گزینه داره: وال سنتر لاین، کور سنتر لاین، فینیش فیس اکستریور، فینیش فیس اینتریور، کور فیس اکستریور و کور فیس اینتریور. ببینیم اینا چیه، بریم با هم با اینا آشنا بشیم. من وقتی که یه پینت رو براتون بازی کنم، بیایم اینجا، من بذارم روی یه دیوار دارم، این هسته دیوارم. فرض کنید یک دیواری با مشخصات در حقیقت یک دیوار مثلا بتونی. حالا این دیوار یه سطح خارجی داره، یه سطح داخلی داره. روی سطح خارجیش مثلا من اینو زرد کنم، اوکی کنم، رو سطح خارجیش یه ملات خورده. بعد از اون ملاته، بعد از این ملاته مثلا یه لایه هم سنگ داریم. من دیوار برش زدم، دارم بالا اینطوری نگاه میکنم، یه برش تاپ دادم دارم نگاه میکنم. حالا این یه وجه داخلی داره، یه وجه داخلی داره. مثلا روی این وجه داخلیش اینجا یه گچ و خاک داره. بعد از این گچ و خاک پاک شد من. بعد این گچ و خاک مثلا چی داره؟ مثلا یه رنگی داره، رنگ میشه دیوارم. خیلی خوب. حالا چجوریه؟ به اینجا، به این ناحیه میگیم اینتریور، اکستریور ساید. درست شو؟ اینجا میشه اکستریور ساید من، اکستریور ساید. حالا همینو
من مشکل داره، ببخشید. کلش رفت، من یه بار باید بکشم. پینت هم یه مقدار مشکل داره. من تند براتون ترسیم کنم دیگه، رنگاشم خیلی مهم نیست. من میخوام بدونید که داریم در مورد چی صحبت کنم. خب ترسیم انجام شد. گفتیم اینجا میگیم exterior side، خارجی مونه. اینجا رو میگیم interior side، داخل. به این هسته دیوارمون که مثلا گفتیم یه دونه دیوار بتونیه بهش میگیم کور. خب حالا ببینید الان موضوعی که اینجا هستش اینه، من یک مرکز هسته دارم. اینجا میشه مرکز هسته من، این هسته این دیوارم، این میشه وسطش، میشه مرکزش، این میشه کور سنتر من در حقیقت. ببینید من میام تو رویت با این گزینه‌ها آشنا بشین. گفتیم یک کور سنتر لاین داریم، پس در حقیقت میشه مرکز این هسته دیوار بتونی من، حالا یا هر دیوار من، مرکز هسته دیوار اصلی من. گفتیم فینیش فیس اکستریور داریم، یه فینیش فیس اینتریور داریم. پایان این قسمت یعنی زمانی که کل نازکاری پشت دیوار من تموم شد، سطح خارجی دیوار من تموم شد، به این سطح میگن فینیش فیس اکستریور. از این ور پایان سطح داخلی من روی کار سطح داخلی من میگم فینیش فیس اینتریور. خب پس دو تا گزینه دیگه هم شناختیم، فینیش فیس اکستریور، فینیش فیس اینتریور. حالا یک کور فیس اکستریور دارم، یک کور فیس اینتریور دارم. گفتیم کور کجاست؟ اینه. کور فیس اکستریور میشه دقیقاً این ضلع هسته من به سمت خارج کار. کور فیس اینتریور میشه این ضلع هسته من به سمت داخل کار. پس این دوتا رو هم یاد گرفتیم. حالا بیاییم ما هم یه چیزی رو ببینیم. فرض کنید دیوار من 20، درسته؟ یه دیوار 20 سانتی دارم، 2 سانت گچ و خاک دارم، 2 سانت هم مثلا 1 سانت هم مثلا 3 سانت گچ و خاک دارم، 1 سانت هم رنگ دارم. مثلا مجموعاً 4 سانت این نازکاری این ورمه، اون ور مثلا 4 سانت ملات دارم، مثلا یه آجر مثلا 10 هم دارم، مثلا 14 سانت. فرض کن این شد چقدر؟ مثلا شد 14 و 20 34 و 4 38 ضخامت. خب حالا یه آیتم مون تو رویت، ما کور سنتر لاین رو گفتیم، فینیش فیس ها رو گفتیم، کور فیس ها رو هم گفتیم، ولی در مورد وال سنتر لاین صحبتی نکردیم. این میشه مرکز دیوار. یعنی
اگر شما اینجا 14 داری، اینجا 20 میشه 34، اینجا 4 میشه 38، مرکز شما میشه کجا؟ میشه روی 19. یعنی 14 تا از این بیای، 5 تا از این بیای پایین، یه همچین جاهایی، حالا من این ور میکشم که معلوم باشه، یه همچین جاهایی میشه وال سنتر لاینت. یعنی این دوتا تیکه رو تقسیم که کل اینا رو در نظر گرفته، وسطش رو انتخاب کرده. پس اینم شد گزینه چی؟ وال سنتر لاین. اما به حساب پاورپوینت ما اومدیم این شیشگانه رو به شما توضیح دادیم، میخوایم بریم با هم یه دیوار ترسیم کنیم، یه لایه بندی من بهش بدم، بعدش بیایم تو اون لایه بندی که دادیم ببینیم چی میشه، چه اتفاقی میفته، ویژوال استایل و دیتیل لول رو شما هم یاد بگیریم، بعد امسال ترسیماتمون. خب ببینید الان گفتم میخوایم چیکار کنیم، میخوایم بریم ببینیم که یه دیوار من براتون ترسیم کنم، بریم توی رویت چه شکلی میشه. خب من اینجا رو همین ادیت تایپ هم میرم. اینو نمیخوام شما الان به آموزش شدین، این پریویو روشنه، این پریویو اینجا نداشتید این صفحه رو نگید مال ما فرقی کنه، یه پریویو داره، بزنید دیده میشه، نزنید دیده نمیشه. من یه داپلیکیت از این دیوار میسازم، اسمش هم مثلا میذارم 44. حالا هرچی، یعنی من مهمی فقط جنبه آموزشی داره، یعنی جنبه آموزشی هم برای آموزش شما نیست. الان من خدمتتون هستم، فقط خواهد دیوار بکشم شما ببینید، بعد وارد بقیه مسائلش بشیم. خب اینجا من یه ضخامتی به دیوارم بدم، 20 سانتی متر یا 20 سانتی متر ضخامت دیوارم باشه. ضخامت لایه ملاتم 4 سانت و 10 سانت هم مثلا آجوری چیزی حالا باشه. از این ورم 3 سانت مثلا گچ و خاکمون باشه، مثلا 1 سانت هم در حقیقت رنگ مثلا داشته باشیم. خب یه مصالح به اینا بدیم. من میخوام الان بیشتر هدفم مصالح دادنه نیست، میخوام یه جوری باشه که شما یه مقداری با رنگ ها رو ببینید. حالا اینجا رو مثلا آجوری میدم، بعد از اون یه حالت کانک، حالا اینو کانک نذاریم بهتره. بذار من این یکی مسئله هم بزنم. این هسته دیوارمه، این ملاتمه، این در حقیقت آجرمه و گچ و خاک و یه تایل به این شکل. مثلا تایل هم گذاشتم جای دیوار. اینو اوکی میکنم، یه دیوار با نازک کاریش ترسیم کنم، یه اوکی میزنم و اینجا دیواری رو ترسیم میکنم. خب ببینیم چه نکاتی رو میخوام با هم یاد بگیریم. اولا این دیوار که ترسیم شد تو قسمت ادیت تایپ
این همچین عکسی شما می‌بینید تقریبا شبیه اون عکسی که من تو پینت در شما کشیدم. یک هسته داره، هسته بتونی، یه ملاتی داره روش آجر خورده، این ورش دوباره یه گچ خاکی داری، مثلا رو دیوارم تایل خورده فرض کن. این ور میشه اکستریور، همیشه بالا میشه اکستریورت، پایین میشه اینتریورت. این هم که میشه کورت هستت. درست شد؟ اوکی میکنم. میام اینجا هیچی نمیبینم از این مواردی که به شما گفتم. اول برم تو تیریریش. الان چیزی میبینم، یه حالتی میبینم که یه سری مثلا نگاه تایل اینجا به صورت خطی وجود داره. یه دیوار دیگه هم ترسیم کنم با همین دیوار، یه سری نکات هم اینطوری بهتون بگم. یه دیوار اینجا، یه دیوار هم مثلا اینجا. حالا ببینید به این شکل. خب یه گزینه دارم این پایین، ویژوال استایل. این ویژوال استایل میتونه از زیر لوگو باشه. بیاید پایین توی این منوتون، این سمت چپ کنار جایی که مقیاس داره، دومین آیتم ویژوال استایل. خب یه گزینه داره وایر فریم. وقتی اینو میکنم میذارم این در حقیقت شفاف میشه و شما میتونی پشت اینا رو ببینی. تو حالت وایر فریم میتونی پشت اینها رو ببینی. حالا از همین گزینه وایر فریم رو فردا شما به تکل استراکچرز هم یادگیری داخلش داری. میام اینجا یه گزینه دارم هیدن لاین. میگه خطا رو از پشت هیدن میکنم، به نمیذارم خط پشت رو ببینی، هیدن کرده برای شما، هاید میکنم. یه گزینه دارم شیدد، داره سایه میندازه، با سایه به شما این المان هایی که ترسیم کردی رو نشون میده. یه گزینه دارم کانستینت کالر، این سایه رو برمی داره و به صورت رنگی به شما شکل شما نشون میده. یعنی آجر من رنگیه، تایلای من رنگیه و سایه ای ندارم. اما اگه برم روی شیدد یه دونه قبل‌تر، ببینید با سایه است. اینجا مثلا سفیده، اینجا سیاهه، سایه انداخته. روی کانستنت کالر اینا یه دسته، فقط رنگ داره، اون سایه رو دیگه نداره. اما روی ریالیستیک در حقیقت داره به شما حالتی رو نشون میده که انگار سعی کرده این رو به صورت واقعی به شما نشون بده. تا جایی که میتونه داره برای شما یه رندری میگیره انگار که یه حالت واقعی به شما این رو نشون بده که تموم شده این قضیه قراره چه شکلی رو داشته باشه. خب پس با ویژوال استایل آشنا شدیم. اما حالا رو لول 1 اینجا من دارم از دیوارا چی میبینم. یه گزینه دارم این پایین، همون کنار ویژوال استایل نوشته دیتیل لول. این دیتیل لول رو اگه بزنی روش یه حالت اولش خب در حقیقت کوارسه. کوارس چیه؟ در حقیقت به شما همین حالتی که داری میبینی هیچی نشون نمیده، دیوار ساده رو داره شما نشون میده. ولی اگر من اینو بیام بزنم رو مدیوم، میاد اون لایه بندی رو هم به شما نشون میدهد. اون لایه بندی که برای دیوارت انجام دادی رو بهت نشون میده. اینو بزنم رو مدیوم، اینو بزنم رو ریالیستی. ببین داری همه این قضایا رو میبینی، کامل لایه بندیاتو داری مشاهده میکنی. و حالا اگر اینو شما بذاری رو حالت فاین، هیچ فرقی ایجاد نمیشه بین مدیومت و فاینت، شکل همون صورت میمونه، مدیوم فاین. شما تفاوتی رو نمیبینی تو شکل اتفاق بیفته. اما اگه مثلا یه ستون شما اینجا ترسیم میکردی، بحث اون ترسیم ستون نیست، میخوام با این دیتیل لوله آشنا بشین بیشتر.
اینجا ستون ترسیم میکردیم چی میشو؟ رو حالت فاینش که بودم داشت دقیقا پخیا اینجا این در حقیقت مهدب بودن ها اینجا رو به شما نشون میداد، اما رو مدیوم اینو به صورت یک خط شما نشون میداد و در حالت کارس یک در حقیقت علامت یا حالت خط برای لاین کشیده شده، ترسیم شده. خب اینا رو پاک کنیم. میخوام برم سراغ یه آیتم دیگه که بهتون توضیح بدم. من یه خطی کشم، خط صاف. این خط من کمکی کنه یه سری آیتم ها رو به شما توضیح بدم. خب یه ذره این بهتر. خب میام رو وال حالت دیوارم یه لوکیشن لاین داشتیم. خب اگه اینو من بذارم وال سنتر لاین رو این خط حرکت کنم، یه ترسیم انجام بدم، چی میشه؟ این خطی که من دارم و دیوارم رو انداخت تو مرکز این خط. وقتی میخوام بچرخونمش حرکت کنم، بذار من دیوارم رو یه عدد بهش دادم، یه ذره بهتر میشه شما متوجه میشه. یعنی عددش رو دادم ولی میخوام عدد رو شما ببینید. من یه عدد دادم به دیوارم، مثلا 5000. مثلا 5 متری رو اونورتر دیوار ترسیم میشه. 5 متر دیوار دارم، اما با چی دارم ترسیمش کنم؟ وال سنتر لاین. یعنی لوکیشن لاین هم گذاشتم رو وال سنتر لاین. میام به سمت پایین ترسیمش کنم، ببین چه اتفاقی میفته. به اندازه نصف این دیوار من، حالا این دیوار من هر چقدر بوده دیگه، خب از اون 5 متر من کم میکنه. فکر کنم ضخامت دیوارمون شد 38، یعنی 19 تا میشه 190 تا از اون 5000 میخواد کم بکنه، یعنی حدود 4810 باید بشه. اینو میکشم، میام توی انوتیت هم یه اندازه از این سر کار انتخاب کنم، به این سر کار میزنم. ببینید داره به شما 4810 رو نشون میده. درست رو؟ خب اما پس الان فهمیدیم که اگه دیوار رو وال سنتر لاین ترسیم کنی چه اتفاقی میفته موقعی که میخوای این وری بیای پایین. پس اینجا بچه داخلیت اندازه نصف اون دیوار کم میشه. اما اگه من بیام تو وال بزنم روی کور سنتر لاین، هسته من رو، مرکز هستم رو میذاره تو مرکز این خطه. من باز با 5000 ترسیم میکنم. بریم تو پینتمون یه دقیقه. گفته بودیم این دیواره 20، پس کور سنتر لاین من اینجا 10. درسته؟ 10 دارم. از پایین من چقدر میمونه؟ یه 10 تا، یه 4 تا، 14 تا. از بالا هم چقدر میمونه؟ یه 10 تا، یه 14 تا، یه 24 تا. ببین الان داره چیکار میکنه؟ موقعی که من دارم ترسیم میکنم اومد پایینیه رو انداخت، چون این ور بچه داخلیمه دیگه، یعنی اینتریور ساید منه. اینتریور ساید من رو از این میزان دیوار کم کرد، یعنی 14 تا، یعنی 140 تا از 5000 تا. بریم دوباره اصلا دیستنسی زنم حالا براتون به این شکل شد. چقدر؟ 4860.
همون 14 تایی که ما دیده بودیم و در نظر گرفته بودیم. اما یه حالت دیگه هم داریم توی این قضیه، اینه که من والو بزنم، اینو بزنم روی فینیش فیس اکستریور، بیام رو خطم یه 5 متر بکشم. حالا که دارم میرم پایین کل دیوار منو داره از این کم میکنه، چون داره قسمت بیرونی من فینیش فیس اکستریور میکشه، با فینیش رو روی اون خطی که جایی که قرار حرکت کنیم قرار میده، فینیش دیوار رو قرار میده روی این خط من، به این شکل که دارم میام پایین. خب الان من از 5000 چقدر مون؟ ببینید با خب اومدیم اینجا، من کج کشیدم یه لحظه، مون 4620، چون دیوار من بود 380 38 سانتی بود دیگه. خب پس اینم به شما نشون داد که اگر بذاری روی اکسری بنزه کل دیوار کم میشه فینیش فیس اکستریور. ولی فینیش فیس اینتریور بذاری بیای ترسیم کنی، ببین بچه داخلی تو گذاشت بالای اون خطه، بیا رو 5000 ترسیم کن، ببین حالا که داری میای پایین هیچی کم نکن، چون بچه داخلی با این بچه یکی میشه، اون 5000 سر جاش کامل میمونه. نیا کنین 5000 هم سر جاش کامل موندش. خب بریم یه حالت دیگه ترسیم کنیم، کور فیس اکستریور. گفتیم کور فیس اکستریور ما کجاست؟ گفتیم در حقیقت تو پینتر بالای اینجاست، بالای این کور به سمت بیرون. پس 14 سانت اومده اینجا، وقتی داریم میکشیش به سمت داخل کل این 20 سانته و کل این 4 سانته میاد از دیوار شما کم بشه. ببین اینطوری کور فیس اکستریور میفته اینجا، یا کن دقیقاً کور فیس اکستریور میفته اینجا. خب بریم ببینیم الان باید 240 تا از این کم شده باشه، 4760 240 تا میشه 5000. این هم حالت کور فیس اکستریور. اما یه حالت دیگه داری کور فیس اینتریور، اینو بذار اینجا ترسیم تو انجام بده. گفتیم کور فیس اینتریور میشه کجا؟ میشه اینجا. حالا دیوار داره میچرخه، چی ازش کم میشه؟ فقط نازککاری داخلی، یعنی 4 سانته، یعنی 40 تا باید کم شه ازش. پس اینو هم بکشم، اینو بیان، یا خب فقط نازککاری داره کم میشه از اون دیوار من. البته من دیوارمو 5000 نکشیدم، نمیتونیم اونطوری متوجه بشیم، 5000 دقیقا بکشم. حالا اینو بکشیم ببینیم چقدر شد. 40 تا باید از 5000 تا کم شده باشه، 4960. 40 تا از 5000 تا کم شده بود. خب من انواع دیوار رو براتون کشیدم، انواع حالت لوکیشن لاین رو بهتون توضیح دادم و شما باهاش آشنا شدید. خب مباحثی که با هم دوره کردیم در حقیقت حالت دپث و های بود که توضیح دادیم بهتون، لوکیشن لاین ها بود، گفتیم اکستریور و اینتریور یک دیوار از نظر لایه بندی به چه شکلیه، 6 تا حالتی که وجود داره رو گفتیم و توضیح آیکون های ویژوال استایل و دیتیل لول رو هم برای شما داشتیم. اگر سوالی دارید در پایین همین صفحه برای ما کامنت بذارید. توی واتساپ میتونید از پشتیبانی واتساپ ما استفاده کنید و به زودی هم میتونید از سایت ما تیکت بزنید و پشتیبان در حقیقت پشتیبانی بهتون میدیم و سوالاتی که دارید رو میتونید مطرح بفرمایید. خب امیدوارم استفاده کافی رو از این جلسه برده باشید. تا جلسه آینده شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.